یکی از چیزهایی که ما رو به دوران پیش از تاریخ علاقه‌مند میکنه حیواناتی هستند که در اون دوران زندگی میکردن. این موضوع فقط به حیات اواخر دوره نوزیستی یا سنوزوئیک محدود نمیشه، بلکه فکر کردن به گونه‌هایی که اجداد ما باهاشون روبرو شدن ولی ما دیگه نمیتونیم اونها رو ببینیم واقعا جذابه. وقتی اولین اجداد انسان تبار ما یعنی هومو ارکتوس از سرزمین آفریقا خارج شدند، وارد دنیایی شدند که پر از علفخواران غول‌پیکر، کیسه‌داران عجیب و غریب و شکارچیان وحشتناکی بود که خیلی هاشون دیگه وجود ندارن. ترکیبی از شکار بی‌رویه، تغییرات اقلیمی یا رقابت بین گونه‌ها باعث شده تعداد زیادی از این حیوانات شگفت‌انگیز که کنار اجداد ما زندگی می‌کردن و حتی بعضی‌هاشون رو شکارشون می‌کردن منقرض بشن. امروز قراره با هم این گونه ها رو به طور مفصل بررسی کنیم. این سفر ما رو به اواخر عصر سنوزوئیک میبره. جایی که نه تنها با حیواناتی که کنار اولین انسان‌های هومو ساپینس زندگی میکردن آشنا میشیم، بلکه میفهمیم که اجداد اولیه ما یعنی آسترالوپیتکوس ها یا همون میمون‌های انسان نمای اولیه آفریقایی که اولین بار روی چمنزارها راه رفتن با چه موجوداتی روبرو بودن. قراره با پرنده‌های غول‌پیکر، خزنده‌های عظیم الجثه و عجیب و غریب ترین و ناشناخته ترین پستاندارانی که تکامل پیدا کردن آشنا بشیم. در طول این مسیر با ما همراه باشید تا با هم به گذشته سفر کنیم و با گونه‌هایی روبرو بشیم که اجداد ما اونها رو می‌دیدن، ولی متاسفانه ما انسان‌های مدرن هیچ وقت اون شانس رو نداشتیم. در طول تکامل بشر، اجداد ما کنار بعضی از بزرگترین شکارچیان پستاندار که زمین تا به حال به خودش دیده زندگی کردند. یکی از اونها خرس‌ها بودند. وقتی که آسترالوپیتکوس ها برای اولین بار تکامل پیدا کردند، خرس‌ها هم در قاره آفریقا حضور داشتند. یکی از اونها آگریوتریوم آفریکانوم بود. خرسی که حدود 2.5 متر طول و 600 کیلوگرم وزن داشت. با وجود جثه عظیمش به نظر میرسه که شکارچی نبوده. قدرت کم دست‌ها و چنگال‌های کوتاهش نشون میده که بیشتر وقتش رو به جستجوی مواد غذایی گیاهی میگذرونده و در مواقعی که فرصت پیش میومده لاشه‌های شکار حیوانات شکارچی دیگر رو میدزدیده. اندازه بزرگش هم بهش کمک میکرده که از غذای خودش دفاع کنه و احتمالاً باعث ترس بقیه شکارچی‌ها میشده. آگریوتریوم حدود 2.2 میلیون سال پیش منقرض شد. پس انسان‌های بعدی دیگه اون رو ندیدن. اما وقتی که انسان‌ها از آفریقا به اروپا، آسیا و در نهایت به قاره آمریکا مهاجرت کردند، با گونه‌هایی از خرس روبرو شدند که خیلی خطرناکتر بودند. در مناطق سرد شمال اروپا، اوروسوس اسپلاوس یا خرس غارنشین در جنگل‌های همیشه سبز و تندروهای باز استپ ماموت زندگی می‌کرد. البته این خرس هم گیاهخوار بود. اما اجداد ما احتمالاً موقع پیدا کردن سرپناه و پناه گرفتن توی غارها باهاش درگیر می شدن و چنین رویارویی‌هایی طبیعتاً هم وحشتناک بود و هم خطرناک. این خرس‌ها تقریباً هم اندازه بزرگترین خرس‌های امروزی بودند. نرهاشون تا 600 کیلوگرم وزن داشتن و مثل خرس‌های قهوه‌ای امروزی که نزدیکترین خویشاوندانشونن، چنگال‌های بلندی داشتن و عضلاتشون خیلی قوی بود. وقتی انسان‌ها از طریق پل زمینی تنگی برینگ وارد آمریکا شدند، یعنی همون اولین انسان‌هایی که به آلاسکا و کانادا رسیدن، با آرکتودوسیموس روبرو شدند، یکی از چند گونه خرس‌های کوچیک صورت. این خرس‌ها وقتی روی دو پا ایستادن، ارتفاع قدشون به حدود 3.5 متر می‌رسید و در مقایسه با انسان‌های اولیه‌ای که وارد قلمروشون شدند، واقعاً غول‌پیکر بودند. خرس‌های بالغ آرکتودوس تا 950 کیلو وزن داشتند و به عنوان یکی از بزرگترین شکارچیان پستاندار خشکی در کل تاریخ شناخته میشن. این خرس‌ها در جنگل‌های باز زندگی می‌کردند و احتمالاً شکارچی قابلی هم بودند که رژیم غذایشون ترکیبی از میوه، گیاه و گوشت بود. علاوه بر این، بدنشون برای دویدن با استقامت بالا ساخته شده بود. یعنی میتونستن سرعت خوبی رو موقع حرکت یا دویدن داشته باشن و مسافت‌های زیادی رو هم طی کنن. بدون شک برخورد بین این خرس‌های غول‌پیکر و اجداد اولیه ما که تازه وارد آمریکا شده بودند مرگبار بوده. شکارچیان پستانداران دیگه گربه‌سانان بزرگ جثه بودند.
در دوره پلیستوسین گربه‌سانان بزرگ حتی بیشتر از حالا در دنیا پراکنده بودند و معروف‌ترینشون دو نوع دندون خنجری و دندون شمشیری بودند. از همون ابتدای تکامل بشر این گربه‌های درنده تهدید بزرگی برای اجداد ما محسوب می‌شدند. مگاتریون و دینوفلیس احتمالاً از اولین کابوس‌های بزرگ انسان‌ها بودند. این دو از خانواده ماکایرودانتینه و از گربه‌سانان دندون خنجری بودند که ظاهراً برای شکار نخستی‌ها مثل میمون‌ها و اجداد اولیه ما تکامل پیدا کرده بودند. زیستگاه اونها بیشتر در حاشیه جنگل‌ها و چمنزارها بود، همون مناطقی که اولین میمون‌های دو پا زندگی می‌کردند. مگاتریون احتمالاً برای دنبال کردن و شکار نخستی‌ها تخصص بیشتری داشت، در حالی که دینوفلیس علاوه بر این علاقه خاصی به شکار علفخواران دشت‌ها هم داشت. اما هر دوی اونها تهدید بزرگی برای آسترالوپیتکوس‌ها و اولین اعضای جنس هومو بودند. در آفریقای باستان این گربه‌های دندون خنجری از دندون‌های بلند و تیزشون برای گرفتن و کشتن شکار استفاده می‌کردند. اونها با یک گاز محکم به گلو شکار خودشون رو به سرعت می‌کشتن، طوری که کمترین آسیبی به دندون‌هاشون وارد نمی‌شد. یکی از رایج‌ترین گربه‌سانان دندون خنجری که کنار انسان‌ها هم زندگی می‌کرد، هوماتریون بود که در حدود 4,012,000 سال پیش زندگی می‌کرد. هوماتریوم تقریباً هم اندازه یک شیر آفریقایی امروزی بود و نه تنها در آفریقا بلکه در اروپا، آسیا، آمریکای شمالی و جنوبی هم دیده می‌شد. برخلاف بیشتر گربه‌سانان بزرگ به عنوان شکارچی‌های کمین کننده در داخل علفزارهای بلند قایم میشن تا زمان مناسب برای حمله سر برسه. گفته میشه که هوماتریوم بیشتر شبیه به یک شکارچی تعقیب کننده عمل می‌کرده. پاهای بلندترش بهش این امکان رو میداد که دنبال شکارهای پرسرعت بدوه و عضلات قدرتمندش هم باعث میشد که بتونه حیواناتی به بزرگی اجداد فیل‌های امروزی رو هم زمین بزنه. اسمیلودون بدون شک معروفترین گربه‌سان دندون خنجریه و به طور قطع تهدیدی جدی برای اولین انسان‌هایی بود که وارد قاره آمریکا شدند. این شکارچی ما قبل تاریخ معروف به خاطر دندون‌های نیش عظیم و خمیده‌ای که شبیه به چاقو بودن شناخته میشه. این دندون‌ها همراه با بدن قوی و عضلانیش باعث میشد که بتونه به حیواناتی بزرگتر از خودش حمله کنه. گاومیش‌های کهاندار و شترها شکارهای اصلیش بودند. اما اگه موقعیتش پیش می اومد ممکن بود که انسان‌های اولیه هم در لیست شکارش قرار بگیرن. اسمیلودون توانایی زندگی در زیستگاه‌های متنوعی رو داشت. از چمنزارهای باز آمریکای جنوبی گرفته تا جنگل‌ها و زمین‌های پوشیده از بوته آمریکای شمالی. این گونه تا همین 10,000 سال پیش هم وجود داشت، اما کم کم منقرض شد. اما همه گربه‌سانان بزرگی که امروزه دیگه وجود ندارن از نوع دندون خنجری نبودن. پانترا اسپالایا یا همون شیرهای غارنشین اوراسیا یکی از آخرین گونه‌هایی بود که در مناطق سرد شمال اروپا، آسیا و بخش‌هایی از آمریکای شمالی در دوران آخرین عصر یخبندان زندگی می‌کرد. نقش و نگاری از این شیرهای غول‌پیکر در آثار هنری که روی دیوار غارها پیدا شده دیده میشه. این غارنگاره‌ها توسط نخستین انسان‌های هوشمندی که در این مناطق زندگی می‌کردند خلق شدند. همینطور که در مورد خرس‌های غارنشین هم گفته شد، این شیرهای غول‌پیکر قطعاً یک شکارچی خطرناک برای انسان‌های اولیه بودند. وقتی انسان‌ها به دنبال پناهگاهی وارد غارها می‌شدند، ممکن بود که با این شیرهای عظیم الجثه روبرو بشن. به احتمال زیاد این رویارویی‌ها باعث درگیری و شکار متقابل شده. انسان‌ها پوست ضخیم این شیرها رو برای محافظت از خودشون در برابر سرما جمع می‌کردند، در حالی که شیرها هم گروه‌های کوچیک و بی‌دفاع انسان‌ها رو در برفا تعقیب می‌کردند تا یک وعده غذایی گیرشون بیاد. در سرتاسر دوران پلیستوسین شرایط مناسب آب و هوایی و فراوانی منابع غذایی باعث شد که علفخوارها به اندازه‌های بسیار بزرگی رشد کنند. همزمان با رشد علفخوارها، شکارچی‌ها هم بزرگتر شدند. در نتیجه علفخوارها مجبور شدن برای دفاع از خودشون زره و سلاح‌هایی رو تکامل بدن که در دنیای شکارچیان غول‌پیکر یک ضرورت اجتناب ناپذیر برای بقا محسوب می‌شد. به همین دلیل اجداد ما با گونه‌های زیادی از پستانداران علفخوار روبرو شدند که برای دفاع از خودشون زره‌های ضخیم، شاخ‌های غول‌پیکر یا پنجه‌های تیز و برنده‌ای داشتند. شاید معروفترین نمونه این حیوانات اجداد منقرض شده کرگدن‌ها یعنی کولودانتا و الاسموتریوم باشند. کولودانتا همون کرگدن پشمالو بود، یک غول 3.5 متری با وزن 2 تن که یک لایه ضخیم از خز روی بدن خودش داشت و یک شاخ 1 متری هم روی سرش بود.
فسیل هایی که از یخ‌های دائمی سیبری بیرون کشیده شدن نشون میدن که این حیوانات در زمان حیاتشون به رنگ قهوه‌ای مایل به قرمز بودن و یک لایه ضخیم از موهای محافظ روی بدن خودشون داشتن که از اونها در برابر سرما محافظت میکرد. این کرگدن‌ها در دشت‌های وسیع اوراسیا که در دوره‌های از سال پوشیده از برف می‌شدن زندگی می‌کردند. شکار این حیوان برای انسان‌های اولیه یک کار خیلی سخت و خطرناک بود. پوست ضخیم و شاخ غول‌پیکرش باعث می‌شد که شکارش به کلی برنامه‌ریزی و تجهیزات پیشرفته نیاز داشته باشه و حتی تلاش برای کشتنش میتونست جون شکارچی‌ها رو به خطر بندازه. الاسموتریوم یکی دیگه از خویشاوندان معروف کرگدن‌ها بود که در سیبری و در دوران آخرین عصر یخبندان زندگی می‌کرد. یک زمانی بهش تک شاخ سیبریایی می‌گفتن، چون فکر می‌کردن یک شاخ مخروطی غول‌پیکر روی سرش داشته. اما تحقیقات جدید نشون میدن که احتمالاً شاخش کوتاه‌تر و ضخیم‌تر از چیزی بوده که قبلاً تصور می‌شد. در حالی که معمولاً الاسموتریوم رو به شکل یک حیوان پشمالو تصور میکنن، اما بعضی از محققان میگن که شاید اصلاً خز نداشته و حتی بعضی‌ها معتقدن که احتمالاً نیمه آبزی بوده. با اینکه این گونه به اندازه کلودانتا معروف نیست، اما احتمالاً خیلی بزرگتر بوده. چیزی در حدود 5 متر طول داشته و وزنش هم به 5 تن میرسیده. اما وقتی اجداد ما از اقیانوس گذشتن و وارد قاره آمریکا شدن، با زنارترهای غول‌پیکر هم روبرو شدن. تنبل‌ها و آرمادیلوهایی که چندین برابر بزرگتر از نمونه‌های امروزیشون بودند. تنبل‌های غول‌پیکر امروزه به عنوان بخشی از بزرگجثگان دوره پلیستوسین شناخته میشن و اجداد ما با گونه‌های مختلفی از اونها در آمریکای شمالی مواجه شدند. شکارچیان باستانی به احتمال زیاد با ارموتریوم، یکی از بزرگترین تنبل‌های زمینی، برخورد داشتند. این گونه تقریباً هم اندازه یک فیل آفریقایی بود و در دشت‌های نیمه گرمسیری جنوب آمریکا زندگی می‌کرد و ویژگی‌های خاصی داشت. از جمله دستان خیلی بزرگ، پنجه‌های عظیم و توانایی ایستادن روی دو پا. معمولاً از اون به عنوان همتای شمالی مگاتریوم یاد میشه. تنبل غول‌پیکر دیگه‌ای که در چمنزارهای گرمسیری آمریکای جنوبی زندگی می‌کرد. با اینکه زیستگاه‌های این دو گونه تا حدی با هم همپوشانی داشتند، اما دو گونه کاملاً متفاوت از هم بودند. با اینکه هر دو گونه گیاهخوار بودند، اما گفته میشه که اگر در معرض خطر قرار می‌گرفتند، میتونستند کاملاً تهاجمی و خطرناک باشند. با توجه به اندازه و قدرتشون، تقریباً هیچ شکارچی طبیعی نداشتند به جز انسان‌های اولیه، چون روی استخوان‌های بزرگ اونها آثار بریدگی و خراش ناشی از ابزارهای سنگی پیدا شده. گلیپتودون‌ها که از خویشاوندان غول‌پیکر آرمادیلوهای امروزی اند، زمانی که برای اولین بار به قاره آمریکای جنوبی رسیدند، کنار انسان‌ها زندگی می‌کردند. بزرگترین و معروفترین گونه‌های اونها گلیپتودون و دودیکوروس بودند که دومی در انتهای دم بلند خودش یک ساختار بزرگ و خاردار مثل یک گرز داشت. در حالی که علفزارهای آمریکای جنوبی پر از شکارچیان خطرناک بود، گلیپتودون‌ها یک برتری داشتند. یک زره سخت که تقریباً تمام بدنشون رو پوشش میداد. اگه یک گربه‌سان بزرگ مثل ببر دندون خنجری بهشون حمله میکرد، تنها کاری که باید میکردن این بود که خودشون رو جمع کنن و شکم نرمشون رو پنهان کنن تا شکارچی خسته بشه و رهاش کنه و بره به دنبال یک طعمه راحت‌تر. اما انسان‌ها احتمالاً خیلی صبورتر بودن و دانشمندا فکر میکنن که تا حدود 11,000 سال پیش گلیپتودون‌ها رو شکار میکردن. در دشت‌های وسیع استپ ماموت و تندرهای آمریکای شمالی، یک گروه از حیوانات دیگه هم بودند که میتونستند به اندازه‌های خیلی بزرگی برسند. آثاری که از اندازه غولاسای گوزن‌های دوران پلیستوسین باقی مونده، امروزه در گوزن شمالی موس دیده میشه که یکی از بزرگترین و خطرناکترین علفخواران جهانه. هرچند که گوزن شمالی خیلی بزرگه، اما یک خویشاوند نزدیکش، یعنی سروالسس لاتیفرونز یا گوزن شمالی پهن پیشانی، حتی میتونست خیلی بزرگتر بشه. این گونه که فکر میکنند بزرگترین نوع گوزنی بوده که تا حالا زندگی کرده، جد مستقیم گوزن‌های شمالی امروزی هم هست. این گوزن شاخهای غول‌پیکری داشت که انتهای شاخهاش مثل کف دست پهن میشد. جالبه که عرض شاخهاش از طول بدنش بیشتر بود، به طوری که شاخها تا 2.5 متر میرسیدن، در حالی که طول بدنش چیزی در حدود 2 متر بود. یک گونه معروف دیگه مگالوسوروس بود یا گوزن ایرلندی که در بیشتر مناطق اوراسیا زندگی میکرد. هرچند که از گوزن شمالی پهن پیشانی سبکتر بود، اما شاخهای این گوزن به طرز شگفت‌انگیزی تا 3.2 متر پهنا داشتند.
این گوزن‌های عظیم‌الجثه که در جنگل‌های باز، تندراها و دشت‌های بادخیز شمالی زندگی می‌کردند، شکار فوق‌العاده‌ای برای انسان‌های شکارچی و گردآورنده اون دوران بودند که به دنبال تأمین غذای قبیله و مردم خودشون بودند. اما فقط پستانداران نبودند که به اندازه‌های حیرت انگیز رشد می‌کردند. در نقاط مختلف دنیا، مخصوصاً در محیط‌هایی که از شکارچی‌های پستاندار خبری نبود، پرنده‌های غول‌پیکری به وجود اومدن. بیشترشون نمیتونستن پرواز کنن، اما بعضیاشون هنوز قادر بودن در آسمان پرواز کنن و حتی احتمالاً برای بچه‌های اجداد ما یک تهدید جدی محسوب می‌شدن. گرچه مرغ وحشت معروف به فروس رسید که در قاره آمریکا زندگی می‌کرد، هیچ وقت با انسان‌ها روبرو نشد. اما دریانوردانی که در اقیانوس آرام شروع به سفر از جزیره‌ای به جزیره دیگه کردند، با یک گروه از پرنده‌های غول‌پیکر به نام دینورنیتیفورم‌ها یا موا مواجه شدند. بزرگترین موا دینورنسیس روبوستوس بود که 3.5 متر قد داشت و همونطور که از اسمش پیداست در جزیره جنوبی نیوزلند زندگی می‌کرد. این پرنده تا زمانی که مائوری‌ها به نیوزلند رسیدن زنده موند، اما بعد از اون احتمالاً توسط اونها و سایر خویشاوندان اونها شکار و منقرض شد. هرچند خیلی ها فقط مواهای غول‌پیکر رو میشناسن، اما شاید براتون جالب باشه که بدونید در واقع 9 گونه مختلف از موا وجود داشته که همگی اونها منقرض شدن. این گونه ها شامل مواهای تاجدار، مواهای سنگین پا، مواهای کوهستانی و کوچکترین نوعشون یعنی مواهای جنگلی بودند که تقریباً همقد یک بوقلمون وحشی بودند. این پرنده‌های غول‌پیکر برای گوشتشون شکار می‌شدند و اهالی جزایر اقیانوس آرام در مواقع کشف دریاهای جنوبی با شکار این پرنده‌ها زنده می‌موندند. اما مائوری‌ها فقط با پرنده‌های غول‌پیکر زمینی که نمی‌تونستن پرواز کنن روبرو نبودند. هیرائتوس مورئی یا عقابه هاست، یک پرنده شکارچی غول‌پیکر با بالهای 3 متری بود. این عقاب یک شکارچی ماهر مواها بود و به خاطر شکار این طعمه‌های غول‌پیکر خودش هم به چنین اندازه بزرگی رسیده بود. در افسانه‌های قدیمی مائوری‌ها از عقابه هاست اینطور یاد شده که این عقاب از کوه‌ها پایین می‌اومد و بچه‌های مائوری‌ها رو شکار می‌کرد. این عقاب مستقیما با افسانه پواکای که یک پرنده شکاری وحشتناک در اسطوره‌های مائوری مرتبط شده. این گونه زمانی منقرض شد که مائوری‌ها موش‌های پولینزیایی رو به نیوزلند آوردن که تخم‌های این عقاب رو از بین برد. علاوه بر این، جنگل زدایی و آتش‌سوزی‌های ناشی از ساخت و ساز مائوری‌ها تا اواسط قرن 15 میلادی باعث نابودی کامل این عقاب‌ها شد. مسافران اولیه‌ای که به ماداگاسکار رسیدند با یک پرنده‌ای مواجه شدند که حتی از مواها هم بزرگتر بود. ایپیورنیتیفورم‌ها یا فیلمرغ‌ها. 3 گونه از این پرنده‌ها در کنار نخستین انسان‌های ساکن ماداگاسکار زندگی می‌کردند. ایپیورنیس مودستوس، ایپیورنیس هیلدبرانتی و بزرگترین پرنده‌ای که تا حالا روی زمین زندگی کرده، ایپیورنیس ماکسیموس. با گردن‌های بلند، بدن‌های عظیم و پاهایی مثل ستون. اگه این پرنده‌ها رو ببینید، شاید فکر کنید دایناسورهای زنده‌این که از یک دنیای گم شده اومدن. اما در واقع نزدیکترین خویشاوندان اونها کیوی‌ها هستند. پرنده‌های کوچیکی که نمیتونن پرواز کنند و در جنگل‌های نیوزلند از بیمهرگان تغذیه میکنند. ایپیورنیس ماکسیموس ممکن بود تا 1000 کیلوگرم وزن داشته باشه و قدش به بیش از 3 متر برسه که اون رو از نظر اندازه و وزن بزرگتر از مواها میکرد. متاسفانه این پرنده عظیم‌الجثه حدود سال 1000 میلادی به خاطر شکار بیش از حد توسط انسان‌ها برای گوشت و پرهاش منقرض شد. وقتی انسان‌ها حدود 48000 سال پیش به جزیره وسیع استرالیا رسیدن، هیچ چیزی نمیتونست اونها رو برای مواجهه با حیواناتی که قرار بود ببینن آماده کنه. حتی امروز هم استرالیا یک دنیای جدا به نظر میاد. یک گوشه‌ای از زمین که حیواناتش به خاطر آب‌های اطرافش منزوی موندن و تکامل در اون سرزمین مسیر عجیبی رو طی کرده. این سرزمین که بیشتر توسط کیسه‌داران اشغال شده بود، درست مثل بقیه دنیا درگیر سلطه حیوانات عظیم‌الجثه شده بود. یکی از اولین کیسه‌داران غول‌پیکری که مهاجران اولیه استرالیا باهاش روبرو شدند، پروکوپتودون گولیا بود که یک کانگوروی غول‌پیکر با سر و صورتی کوچیک بود. برخلاف کانگوروهای امروزی که با پرش حرکت می‌کنند، این گونه بیشتر به صورت ایستاده راه می‌رفت و پاهایی داشت که بهش اجازه میداد به جای پرش قدم بزنه. تصور کنید که اجداد ما با یک موجود دو پای نزدیک به 3 متری روبرو می‌شدند که چشمانی رو به جلو داشت و الگوی راه رفتنش هم کاملا متفاوت بود. دیدن همچین چیزی بدون شک ترسناک بود.
البته این موجودات تا وقتی تحریک نمی‌شدند خطر جدی هم محسوب نمی‌شدند. این غول‌های گیاهخوار بیشتر از درخت‌ها و بوته‌هایی تغذیه می‌کردند که بقیه کیسه‌داران روی زمین به اونها دسترسی نداشتند. یکی از معروف‌ترین کیسه‌داران منقرض شده استرالیا دیپروتودون بود. یک موجود عظیم که تا حدودی شبیه به یک اسب آبی پشمالو به نظر می‌رسید. این حیوان از نوک بینی تا انتهای دمش حدود 4 متر طول داشت و در جنگل‌ها و دشت‌های استرالیا روی پاهایی که شباهت زیادی به پاهای فیل داشتن قدم می‌زد. اگه کسی این موجود رو با یه وامبت غول‌پیکر اشتباه بگیره قابل درکه. دیپروتودون زمانی در سرتاسر استرالیا پخش بود، اما اجداد ما چند هزار سال پیش شکارش کردند و باعث انقراضش شدن. این گیاهخوار قدرتمند از بوته‌ها و علف‌ها تغذیه می‌کرد. بررسی‌های زیادی روی فسیل‌های به خوبی حفظ شده دیپروتودون انجام شده و دانشمندان به نتایج جالبی درباره سبک زندگیش رسیدند. مشخص شده که این موجود مهاجرت می‌کرده و در طول فصول مختلف احتمالاً در گروه‌های خانوادگی یا گله‌های بزرگ در استرالیا جابجا می‌شده. این گروهی زندگی کردن امنیت بیشتری رو برای بچه‌ها و افراد پیرترشون فراهم می‌کرد و بهشون کمک می‌کرد از خودشون در برابر شکارچی‌ها بهتر دفاع کنند. اما متاسفانه اونها در برابر تهدید انسان‌های اولیه و فناوری‌های در حال پیشرفتشون دوام نیاوردن و در نهایت از بین رفتن. شاید عجیب‌ترین و در نتیجه ترسناکترین شکارچی دوران پلیستوسین در استرالیا تایلا کولئو، معروف به شیر کیسه‌دار استرالیا بود. جالبه بدونید که نزدیکترین خویشاوند زنده این موجود کوالاست. البته کوالاها هم در دفاع از خودشون کم نمیارن، اما تایلا کولئو یک چیز کاملا متفاوت بود. این حیوان بزرگترین و قویترین شکارچی پستاندار استرالیا در اون دوران بود و میتونست طیف وسیعی از شکارها از جمله دیپروتودون‌های غول‌پیکر و حتی اجداد ما رو شکار کنه. دندون‌های تایلا کولئو کاملا متفاوت از هر پستاندار گوشتخوار امروزی بودند. این دندون‌ها مثل یک تیغه برنده برای بریدن گوشت از استخوان طراحی شده بودند. این شکارچی از نوع کمینگر بود، یعنی بیشتر به جای دویدن و دنبال کردن طعمه منتظر فرصت مناسب می‌موند. طبق نظریه‌ای که بیشتر دانشمندان قبولش دارن، این حیوان از روی شاخه‌های درخت‌ها روی طعمه‌های بیخبر میپرید و با چنگال‌های تیز و دندون‌های خاصش به اونها حمله میکرد. به همین خاطر تصور میشه که بیشتر در داخل جنگل‌ها زندگی میکرده، ولی از صخره‌ها هم برای پناه دادن به بچه‌هاش استفاده میکرده، جایی که بتونه از اونها به خوبی محافظت کنه. حدود 40,000 سال پیش آخرین تایلا کولئو از بین رفت. شاید به خاطر شکار انسان‌های اولیه، شاید هم به خاطر تغییرات آب و هوایی و یا ترکیبی از هر دو عامل. از اونجا که کیسه‌داران موفق‌ترین گروه پستانداران استرالیا بودند، دوران پلیستوسین باعث شد این سرزمین پر بشه از گونه‌های عجیب و غریبی که بعضیاشون واقعاً شگفت‌انگیز بودند. یکی از عجیب‌ترین اونها پالورچستس بود. یک کیسه‌دار که شباهت‌هایی به تاپیرها داشت. بدنش به نوعی شبیه به تنبل‌ها بود، ولی سبک زندگیش مثل یک پاندای غول‌پیکر بود. اگه کسی بخواد پالورچستس رو با یک گروه از حیوانات امروزی مقایسه کنه، به سختی میتونه یک دسته‌بندی مشخص براش پیدا کنه. احتمالاً در انتهای پوزه پالورچستس یک خرطوم کوتاه و انعطاف پذیر وجود داشته که بهش کمک میکرده برگ‌ها رو از شاخه‌ها جدا کنه. همینطور چنگال‌های قدرتمند و خمیده‌ای داشت که میتونست از اونها برای کشیدن شاخه‌ها به سمت دهنش استفاده کنه. بازسازی‌های این حیوان تفاوت زیادی با هم دارند. بعضی‌ها شبیه به یک خرس گیاهخوار و بعضی‌ها هم بیشتر شبیه به یک تنبل غول‌پیکر تصورش کردند. در هر صورت بدون شک یکی از عجیب‌ترین حیواناتی بوده که در دوران پلیستوسین به وجود اومده و اجداد ما این شانس رو داشتن که از نزدیک باهاش روبرو بشن. وقتی حرف از عصر خزندگان میشه، معمولاً به زمانی اشاره میشه که خیلی قبلتر از ظهور انسان‌ها بوده. اما در بعضی از مناطق جهان در دوران پلیستوسین خزنده‌ها همچنان تونستن دووم بیارن. حتی در بعضی جاها این خزنده‌ها موفق شدن تسلط بیشتری روی محیط زیستشون پیدا کنن. این مورد خیلی نادر بود، اما در مکان‌های دورافتاده‌ای مثل استرالیا و جزایر اقیانوس آرام اجداد ما با بعضی از بزرگترین و عجیب‌ترین خزنده‌های تاریخ روبرو شدند. استرالیا که همیشه خونه موجودات عجیب بوده، محل زندگی یکی از خطرناکترین شکارچی‌های این سرزمین هم بود. کویناکانا، کروکودیلی عظیم که روی خشکی حرکت و زندگی می‌کرد. این جانور روی پاهای کشیده خودش می‌دوید، تا 5 متر طول داشت و آرواره‌هایی داشت که میتونستن ضرباتی بسیار قدرتمند به رقیب و یا شکار وارد کنند.
کوئیناکانا تنها 10,000 سال پیش منقرض شد. یعنی بیشتر از 30,000 سال اجداد ما در کنار این هیولای شکارچی زندگی می‌کردند. البته به احتمال زیاد همچنان درست مثل کروکودیل‌های امروزی یک شکارچی کمینگر بوده. اما یک کروکودیل عظیم‌الجثه را تصور کنید که خارج از آب زندگی میکنه و میتونه روی زمین بدوه و به تعقیب شکار خودش بپردازه و شکار خودش رو با آرواره‌های بزرگش تیکه و پاره کنه. در جای دیگه‌ای از استرالیا معروف‌ترین خزنده دوران پلیستوسین زندگی میکرد. وارانوس پریسکوس که با نام مگالانیا هم شناخته میشه. برآوردهای حداکثری از اندازه این مارمولک غول‌پیکر نشون میده که طولش حدود 7 متر بوده. در حالی که بعضیا معتقدند که بین 3 تا 4 متر طول داشته. این جانور خویشاوند نزدیک اژدهای کومودوی امروزی بوده. گونه‌ای که در زمان مگالانیا در استرالیا هم زندگی می‌کرد. مگالانیا احتمالاً بزرگترین مارمولکی بوده که تا حالا روی زمین زندگی کرده. این شکارچی وحشتناک از کیسه‌داران بزرگی که بهشون اشاره کردیم تغذیه می‌کرد و به احتمال زیاد تا قبل از ورود انسان‌های شکارچی در رأس زنجیره غذایی استرالیا قرار داشت. علاوه بر کروکودیل‌های غول‌پیکر، یک مار 6 متری هم اونجا زندگی می‌کرد. وانامبی یک مار غول‌پیکر غیر سمی بود که با فشار زیاد طعمه‌هاش رو خفه می‌کرد. به خاطر اندازه سرش احتمالاً حیوانات کوچیکی رو شکار می‌کرد. احتمالاً بچه‌های انسان و کانگوروهای جوان‌تر جزو طعمه‌هاش بودن. بیشتر در اطراف چاله‌های آب کمین می‌کرد. هم برای آفتاب گرفتن، هم برای صید طعمه‌هایی که برای نوشیدن آب نزدیک می‌شدن. در نهایت وانامبی هم به خاطر فعالیت‌های انسانی و تخریب زیستگاهش منقرض شد. در طول پلیستوسین و اوایل هولوسین، لاک‌پشت‌های غول‌پیکری که در جزایری که امروزه با نام‌های لورد هاوه، وانوآتو، فیجی و کالدونیای جدید میشناسیم زندگی می‌کردند. بعضی از گونه‌های این لاک‌پشت‌ها در استرالیا هم وجود داشتند. میولانیا خیلی بیشتر از لاک‌پشت‌هایی که الان میشناسیم مسلح بود و روی سر، دم، دست و پاها و لبه‌های لاکش با تیغ‌های دفاعی پوشیده شده بود. این لاک‌پشت شاخ‌های بزرگی روی جمجمش داشت و در بعضی از گونه‌ها دمش به یک ساختار استخوانی شبیه به گرز ختم می‌شد. همه این ویژگی‌ها برای دفاع از خودش در برابر شکارچی‌ها و رقبا، به خصوص در فصل جفتگیری، خیلی به دردش می‌خوردن. مطالعات روی میولانیا هنوز دقیقاً نشون نداده که این موجود چطور در جنوب اقیانوس آرام پراکنده شده و یا دقیقاً چطور منقرض شده. بعضیا فکر می‌کنند که میولانیا ممکنه تونسته باشه از روی قاره غرق شده زیلاندیا عبور کنه و به زمین‌های مرتفع جزایر برسه. جایی که در نهایت از بقیه جدا شده و به گونه‌های مختلف تقسیم شده. انسان‌ها هم با میولانیا برخورد داشتند و احتمالاً در انقراض این گونه نقش داشتند، اما این فرضیه هنوز به طور قطعی تایید نشده. وقتی که انسان‌ها در مسیر سفرشون به نقاط مختلف دنیا و مهاجرت از آفریقا بودند، احتمالاً با تعداد زیادی از بقیه نخستی‌سانان هم روبرو شدند. موجوداتی که بعضی هاشون به اندازه بقیه حیوانات عجیبی که در این ویدیو دربارشون صحبت می‌کنیم عجیب و غریب بودند. شاید عجیب ترین مواجهشون با گونه‌های دیگه‌ای از انسان‌ها بوده، مثل برخورد معروف بین هومو ساپینس یا انسان خردمند و هومو نئاندرتالنسیس یا نئاندرتال‌ها در دشت‌ها و استپ‌های ماموت. هر دوی این گونه‌ها به نوبه خودشون با دنیسوواها، انسان‌های اولیه‌ای که اطلاعات زیادی دربارشون نداریم، در سیبری و آسیای مرکزی هم برخورد داشتند. آخرین بازمانده‌های هومو ارکتوس یا انسان راست قامت و هومو هایدلبرگنسیس یا انسان هایدلبرگی هم با بقیه انسان‌ها وقتی که گونه‌هاشون به تدریج در حال ناپدید شدن بودن روبرو شدن. از دیدگاه امروزی تصور این که فقط یک گونه دیگه از انسان الان زنده باشه عجیبه، اما اجداد ما در دنیایی زندگی می‌کردند که ما واقعاً یک خانواده گسترده و پراکنده بودیم. در جنگل‌های بامبوی جنوب چین، هومو ارکتوس احتمالاً با گیگاندوپیتکوس، بزرگترین نخستی‌سانی که تا حالا وجود داشته، روبرو شده. این میمون غول‌پیکر که به اورانگوتان‌های امروزی نزدیک بوده، فقط از روی استخوان فک‌ها و دندون‌های پراکنده‌ای که پیدا شده شناخته شده، اما دانشمندان تونستن از همین بقایا اطلاعات زیادی دربارش به دست بیارن. به احتمال زیاد این میمون مثل خویشاوندان امروزی خودش حالت دفاعی و خصوصیات قلمرو طلبانه‌ای داشته، اما شکارچی نبوده. در واقع دانشمندا فکر میکنن که احتمالاً کاملاً گیاهخوار بوده و از جوانه‌ها و برگ‌های بامبو در مناطق جنگلی انبوه تغذیه میکرده. تخمین زده شده که قد گیگانتوپیتکوس بین 2.5 تا 3.5 متر بوده،
یعنی بیشتر از 1 متر بلندتر از بزرگترین گونه میمون امروزی یعنی گوریل غربی. تصوراتی که از این میمون وجود داره از شبیه بودن به یک موجود 2 پا و چیزی شبیه به پاگنده شروع میشه و تصویری دقیق‌تر از یک موجود 4 دست و پا و شبیه به گوریل که ظاهری کلی مثل اورانگوتان داره. هنوز چیزهای زیادی درباره گیگانتوپیتکوس نمیدونیم و چون تا حالا هیچ اسکلت کاملی ازش پیدا نشده، فقط میتونیم امیدوار باشیم که یک روز بتونیم به طور دقیق این حیوان رو از نو بازسازی کنیم. نمیشه درباره حیواناتی که اجداد اولیه ما باهاشون روبرو شدن صحبت کرد و اونهایی که با دوره پلیستوسین مترادف شدن رو نادیده گرفت. فیلسانان مثل ماموت‌ها و ماستودون‌ها بزرگترین حیوانات خشکی در عصر یخبندان بودند و به حق به عنوان نمادهای پیشا تاریخ شناخته میشن. ماموت‌ها به تعداد زیاد در دشت‌های وسیع استپ ماموت رفت آمد می‌کردند و تا همین اواخر هم در جزایر دورافتاده سیبری زنده بودند و در آمریکای شمالی هم وجود داشتند. چندین گونه مختلف از اونها وجود داشت، اما ماستودون‌ها در اوراسیا پیدا نمی‌شدند. هر دو گروه از فیلسانان بزرگ، قدرتمند و باهوش بودند و به فیل‌های امروزی خیلی نزدیک بودند. ماموت‌ها بیشتر در دشت‌های باز و جنگل‌های برفی زندگی می‌کردند، در حالی که ماستودون‌ها در آب و هوای گرمتر و علفزارها و دشت‌ها زندگی می‌کردند. اجداد اولیه ما در سفرهاشون در دنیای باستان با گونه‌های مختلفی از هر دو گروه برخورد داشتند. در عین حال که اونها رو شکار می‌کردند، برای اونها احترام قائل بودند و حتی تصویرشون رو نقاشی می‌کردند. شاید سرنوشت هیچ حیوان دیگه‌ای به اندازه این موجودات غول‌پیکر و پشمالو با انسان‌های باستانی گره نخورده باشه. یکی از شگفت‌انگیزترین روابط تکاملی در کل تاریخ طبیعی پستانداران اینه که فیلسانان چقدر به خرگوش‌های صخره‌ای یا هایراکس‌ها نزدیکن. هایراکس‌های امروزی حیوانات کوچک و توپل و موش مانندی‌اند که در بوته‌زارها، جنگل‌ها و صحرای آفریقا زندگی می‌کردند. اما در دوره نوزیستی یا سنوزوئیک این موجودات خیلی متنوع‌تر بودند. گونه‌هایی با پاهای بلند، گونه‌های نیمه آبزی و حتی گونه‌های غول‌پیکر از دوره ایوسین تا دوره پلیوسین وجود داشتند. اما یک گونه به طرز عجیبی زنده موند و در بخش‌های جنوبی استپ ماموت خیلی راحت زندگی می‌کرد. پستچیزوتریوم از شمال چین آخرین بازمانده غول‌پیکر هایراکس‌ها بود. یک موجود تنومند با پوششی پشمالو و دندون‌های بلند که در کنار انسان‌های اولیه و ماموت‌ها در حوزه نیهوان زندگی می‌کرد. اطلاعات خیلی کمی درباره این گونه داریم و تقریباً هیچ تصویری از اون در آثار هنری پیشا تاریخی و رسانه‌ها وجود نداره. اما این موجود عجیب و غریب تونست تا دوران حضور انسان‌ها به زندگی ادامه بده و اجداد ما احتمالاً در کنار اون زندگی می‌کردن و شاید هم شکارش می‌کردن. زیبایی دوره پلیستوسین در همینه. حیوانات زیادی وجود داشتند که به موجودات امروزی نزدیک بودند، ولی در عین حال خیلی با اونها فرق داشتند. این دوره واقعا یکی از شگفت‌انگیزترین دوره‌ها در تاریخ طبیعی بود. پلیستوسین هنوز هم دوره‌ایه که باستانشناسان، انسانشناسان و دیرینه‌شناسان رو سردرگم می‌کنه. خیلی غم انگیزه که ما انقدر به حیوانات نزدیک شدیم، اما به خاطر شکار بی‌رویه و تغییرات اقلیمی دیگه نمیتونیم اونها رو ببینیم. به خاطر همین مطالعه و یادگیری درباره خیلی از این گونه‌ها سخت شده و قطعاً گونه‌هایی هم هستن که حتی از وجودشون خبر نداریم. بعضی از حیوانات دوره پلیستوسین مثل ماموت‌ها اخیراً موضوع بحث‌های زیادی درباره انقراض زدایی شدن. اما در اینجا این سوال مطرح میشه که آیا باید و آیا میتونیم این حیوانات رو دوباره زنده کنیم تا دوباره کنار ما زندگی کنن؟ امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز کانال تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.